با سلام مجدد، من فرید خیامیان هستم، مشاور املاک مسکونی، تجاری و زمین در ایالت کالیفرنیا شهر سندیگو. امروز دوست دارم در ارتباط با سرمایه گذاری برای املاک 2 تا 4 واحده با شما صحبت بکنم. این املاک معمولاً هنوز توی این ایالت به عنوان املاک مسکونی شناخته میشن و شما میتونید به عنوان first time buyer، یعنی به عنوان ملک اولتون، این املاک رو خریداری بکنید. چرا این حرف رو میزنم؟ به خاطر اینکه تکس شما، تکس سالیانتون نسبت به املاک تجاری خیلی ارزون تر در میاد. سرمایه گذاری فوق العاده خوبیه، زیر 2 میلیون برای افرادی که میخوان تا سقف 2 میلیون سرمایه گذاری بکنن. این املاک معمولاً از جنوب سندیگو که شهر چولاویستا هست شروع میشه و تا هایوی 76 که میرسه به قسمت سن مارکوس و اوشن ساید ادامه خواهد داشت. ملک ها به این صورت هستش که یه زمینی رو ما داریم مثلا در ابعاد 70 فیت در 100 فیت، 7000 اسکور فیت، 10000 اسکور فیت، 15000 اسکور فیت که این نوع املاک از 1 واحد تا 4 واحد توشون هستش. قبل از اینکه این املاک رو من برای شما پیشنهاد بدم، مطمئن میشم که زونینگ اینجور ملک ها توی شهرداری به شما اجازه میده در آینده بهش اضافه بکنین. همینطور زونینگشون اجازه میده که این املاک رو نگه دارین، چون بعضیا داون زونینگ بهش میگن، زونشون میاد پایین، یعنی در حال حاضر 2 واحده، ولی اگر شما بخواین این املاک رو خراب بکنین و تبدیل به احسنتش بکنین یا به جای 2 واحد 3 واحدش بکنین، شهرداری به شما اجازه نمیده و میگه بعد ملک رو برگردونید به املاک 1 واحد سینگل فامیلی هوم. طبق کپ ریتی که من دارم، یعنی سود سالانه‌ای که من دارم برای کسایی که تو این 20 سال من اینجور ملک ها رو خریدم، کپ ریت ها معمولاً از 5.5% در سال تا 12% در سال میتونه باشه. اگر ما یه ملک 2 واحده ای رو بخریم، یعنی به عنوان مثال یه زمینی داریم که 10,000 اسکور فیته و 2 ملک توش هست و زونینگش رو چک کنیم، مطمئن بشیم که میشه 1 واحد یا 2 واحد توش اضافه کرد، با اضافه کردن 2 واحد یا 1 واحد یا حتی اتاق خواب به اون 2 تا ملک باعث میشه که کپ ریت شما، سود سالانه شما، پرسنتجش، درصدش بالاتر بره. چرا؟ چون وقتی شما یه ملکی رو میخرین به $300 پر اسکور فیت یا $400 پر اسکور فیت یا $500 پر اسکور فیت برای سرمایه گذاری، سود سالانتون طبق خریدتون حساب میشه. ولی اگر اون ملک رو بسازید، حد اکثر اسکور فیتی 200 تا $220 بیشتر دراتون در نمیاد. پس اگر ما ملکی داشته باشیم 2 واحد باشه، به عنوان مثال خریداری شده $500,000، هر کدوم از واحدها داره $2,000 میده که میشه $4,000 در ماه، در سال میشه $48,000. کپ ریتش آردی مشخص است که روی اسکور فوتیجی که شما دارین خریداری میکنید چقدر داره بهتون سود سالانه میده. حالا ما بیایم اینو برنامه‌ریزی بکنیم. اوکی، ما میایم اینو ملک رو 2 واحد دیگه توش میسازیم یا 1 واحد دیگه توش میسازیم. 1 واحد 600 اسکور فیتی یا 800 اسکور فیتی 2 خوابه توش میسازیم که اسکور فیتی $200 در میاد. اگه من 1 واحد 800 اسکور فیتی برای شما تو اون ملک بسازم، اسکور فیتی $200 در بیاد، یعنی $160,000. $160,000 این ملک برای شما تمام میشه ساختش. ولی اجاره که از اون ملک میگیرید بیشتر از اجاره‌ای که دارید. اجارتون میشه $2,500 که تقریبا میشه $30,000 در سال. این باعث میشه ملکایی رو که خرید توی همون زمین کپ ریت سود سالانه‌تون رو ببره بالا. شما هر موقع دوست داشتید میتونید با من تماس بگیرید، چه از طریق تلگرام چه از طریق واتساپ، که من اطلاعات بیشتری رو در ارتباط با این املاک به شما ارائه بدم. اینو در نظر داشته باشید، هر موقع با من تماس بگیرید، اگر بخواید به این شهر بیایین، ما میتونیم یه تور هوایی به شما ارائه بدیم و یا تور معمولی و معمولا 1-2 ساعت طول میکشه که من بتونم دقیقاً از روی نقشه به شما این شهر رو توضیح بدم که چجوری میتونید با سرمایه‌ای که دارین اینجا چیزی سرمایه گذاری بکنید. امیدوارم که تو جلسات بعدی بتونم در مورد املاک تجاری با شما صحبت کنم. جا داره که اینجا دوباره از تلویزیون نگاه تشکر کنم. با امید دیدارتون. روز و شبتون بخیر. متشکرم.